آره باشه. نمیتونم بمونم. من باهاش حرف میزنم. توی خونه همه حالشون گرفته است. تو آموزشگاه هم نیومدی. اگه میومدی اونجا حرف میزدیم. اگه با حرف نمیزدم دلم خالی نمیشد که. ببین من واسه این میگم که هوا خیلی گرمه. خرم میتونه تو رو تا ایستگاه اتوبوس برسونه. نه من خودم میتونم برم. نه خیر. خرم لطفاً حالا رو تا ایستگاه اتوبوس برسون. باشه چرا که نه. بفهم. به سلامت. بیا جلو بشین. چی؟ میگم بیا جلو بشین. چی شده؟ نمیخوای چیزی بگی؟ تو هم که حرف نمیزنی. ازت عصبانیم. چرا؟ نباید اونطور جلو مهمونا میرفتی. تو هم فکر میکنی من عمدن رفته بودم؟ حال من دوست نداشتم. ببخشید. حال من واقعا خوشم نیومد که اونا تو رو از اون نگاه دیدن. حالا چی شده؟ من نمیتونم درکت کنم خورم. میدونی الان تو رو خیلی مهربون و نزدیک به خودم میبینم، ولی توی خونه جلوی همه منو نادیده میگیری. مثل غریبه ها میشی، انگار منو نمیشناسی. اون وقت دلم میشکنه. چرا این کارو میکنی؟ چرا همیشه انقدر خوب نیستی؟ حرف اشتباهی زدم؟ حالا اونجا خونه من نیست، اونجا خونه یکی دیگه است. تو اصلا درک میکنی؟ اصلا درک میکنی که زندگی من چقدر سخته؟ نه تو چی فکر کردی؟ که من با نگاه‌های شیرین تماشات کنم؟ دست تو بگیرم و باهات بگردم؟ نه من همچین چیزی نگفتم. اما منظورت که همین بود، تو همینو میخوای. سر هر موضوع کوچیک تو دلت میشکنه، بعدش 100 تا سوال جواب میکنی. من تو این زندگی 1000 تا مشکل دارم. گریه نکنی ها؟ اگه میخوای گریه کنی از ماشین پیاده شو. نه من گریه نمی کنم. گریه نمی کنم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.